امروز روایت پزشک ایرانی رو میشنوید که ساکن امریکا بود، اما متاسفانه مال و اموالش بلای جونش شد. بعضی از ایرانی‌های مقیم امریکا افراد فوق‌العاده شناخته شده‌ای هستند و توی کسب و کار خودشون خیلی محبوبن و فوق‌العاده معروفن و مقتول امروز یکی از ایرانی‌های شناخته شده در امریکاست. به کانال کریمینال شادوز خوش اومدید. من شهدخت هستم، راوی این پرونده، و اگر مخاطب پرونده‌های جنایی هستید تا آخر این ویدیو کنارم بمونید. بریم به کالیفرنیا، لس آنجلس، وودلند هیلز. دکتر حمیدرضا میرشجاعی یکی از پزشک‌های معروف این شهر بود و در واقع پزشک خانواده بود و توی امریکا تحصیل کرده بود. بیشتر از 20 ساله که پزشکه و تو زمینه برونشیت و دیابت و کنترل فشار خون بالا تخصص داره و با بیمارستان‌های زیادی همکاری میکنه. خیلی اجتماعی و خنده‌رو بود و رابطش با بیمارهاش فوق‌العاده صمیمانه و دوستانه بود و از اونجایی که پزشک خوبی بود افراد شناخته شده‌ای بهش مراجعه می‌کردن. افراد معروف مثل مقامات سیاسی و چهره‌های هنری و حتی سلبریتی‌ها و اکثر بیمارهاش از مهارتش توی درمان بیماری‌ها فوق‌العاده راضی بودن. دکتر حمید میرشجاعی بیشتر وقتش رو توی کلینیک وارنر پلازا توی وودلند هیلز می‌گذروند و دکتر خانوادگی خیلی از خانواده‌های ایرانی و امریکایی بود. دکتر میرشجاعی سالها قبل با خانومی به اسم آهنگ زرین ازدواج کرده بود و حاصل این ازدواج 3 بچه بود که الان هر کدومشون مشغول درس و کار خودشونن. خانم آهنگ زرین در واقع با دکتر میرشجاعی توی اون کلینیک همکار بود و این زوج توی زندگیشون هیچ چیزی کم نداشتن. مثل هر زن و شوهر دیگه‌ای توی زندگیشون بحث و دعوا هم بود، اما این بحث و دعواها به قدری نبود که اطرافیانشون یا بچه هاشون خیلی این بحث و دعواها رو جدی نمی گرفتن و بهش بها نمی دادن و از این زوج به عنوان یک زوج خوشبخت یاد می کردن. اما متاسفانه سال 2009 این زوج خوشبخت اختلاف و دعواهاشون بالا می گیره و تصمیم می گیرن از هم جدا شن. توی خیلی از کشورها وقتی یک زوج تصمیم می گیرن از هم جدا بشن، اموالشون باید به صورت کاملا مساوی بین اون 2 نفر تقسیم شه. برخلاف ایران که فقط به خانوم نفقه و مهریه تعلق میگیره، اینجا دیگه خبری از نفقه و مهریه نیست و اون خانوم هم باید اموالش رو با همسرش تقسیم کنه. از اونجایی که دکتر میرشجاعی اموال زیادی داشته، این زوج مدام در حال شکایت کردن از همدیگه بودن تا بخش کمتری از اموالشون رو به طرف مقابلشون بدن. دکتر از آهنگ شکایت میکنه و میگه این زن بدون اطلاع من تمام حسابهای بانکیم رو خالی کرده و اختلاس کرده. جدا از اموالی که بهش دادم به حق خودش راضی نبوده و به اموال من هم دست درازی کرده. البته یک شکایت دیگه هم بر علیه آهنگ زرین تنظیم کرده بود در رابطه با خشونت خانگی که آهنگ زرین روی دکتر میرشجاعی دست بلند کرده و بارها اون رو زده. خانم آهنگ زرین تمام اموالی که از میرشجاعی گرفته بود رو برای اینکه بتونه حفظ کنه و دوباره به میرشجاعی برنگردونه، چون میدونست توی این دادگاه‌هایی که میرشجاعی مدام ازش شکایت میکنه ممکنه محکوم شه و باید جریمه‌های سنگینی پرداخت کنه، تمام اون اموال و ملک‌ها رو به نام اعضای خانواده‌اش میکنه تا توی دادگاه‌ها خیلی راحت بگه من اصلاً اموالی ندارم. بعد از اون همه دعوا و درگیری که بین حمید و آهنگ پیش اومده بود، این بار آهنگ گیر میده به خونه 6 میلیون دلاری مشترکشون و از حمید میخواد این خونه رو به آهنگ و بچه‌ها منتقل کنه تا اونا بتونن توش زندگی کنن و این ملک رو هم از چنگ حمید در بیاره. اما دکتر حمید زیر بار نمیره و در نهایت اون خونه رو مفت میفروشه تا آهنگ بیخیال شه و سال 2010 از هم طلاق میگیرن. بعد از گذشت چندین سال دادگاه‌های این 2 نفر همچنان ادامه داره که این بار حمید میرشجاعی تصمیم میگیره ازدواج مجدد کنه، اون هم با یک خانم ایرانی که حدوداً 20 سال از خودش جوان‌تره. از طرفی با اینکه از آهنگ جدا شده بود، اما همچنان توی کلینیک با هم کار میکردن تا اینکه دکتر
توی یکی از دادگاهاش که به جرم اختلاس از آهنگ شکایت کرده بود برنده میشه. دکتر این بار تصمیم گرفته بود با سند و مدرک و دلیل کاملا موجه آهنگ رو از کلینیک اخراج کنه و در آرامش کنار همسر دومش زندگیش رو ادامه بده. خانم آهنگ زرین به هیچ عنوان نمیتونست این شرایط رو تحمل کنه، چون شغلش رو از دست داده بود و اخراج شده بود، طلاق گرفته بود و الان یک زن مجرد بود و از طرفی دیگه نمیتونست زندگی لاکچری قبلش رو داشته باشه، چون نتونسته بود سهم بیشتری از اموال حمید میرشجاعی رو بگیره تا بتونه یک زندگی لاکچری مثل سابق برای خودش و بچه‌هاش بسازه. حدوداً 1 سال بعد از ازدواج دوم حمید همسرش باردار میشه و حمید صاحب فرزند 4مش میشه که تولد این بچه براش به معنای خوشبختی دوباره بود بعد از اون همه سختی. یه روز صبح حمید از خونه خارج میشه، میره به سمت ماشینش تا سوار شه و بره به محل کارش. اما قبل از اینکه به ماشین برسه و سوار ماشینش شه، 3 نفر که صورتهاشون رو پوشونده بودن بهش نزدیک میشن و با چوب بیسبال در حد مرگ حمید رو کتک میزنن و بعد سوار یک ماشین میشن و فوراً محل رو ترک میکنن. عجیبه که دکتر بعد از اینکه مورد حمله قرار گرفته به هیچ عنوان به پلیس خبر نمیده و خیلی شیک و مجلسی سوار ماشینش میشه و میره محل کارش. بعد از اینکه خودش رو به محل کارش رسوند، این قضیه رو برای همکارهاش توضیح میده و تعریف میکنه که این سر و وضع آشفتش حاصل حمله اون 3 نفره که در حد مرگ کتکش زدن. اما متاسفانه همکارهاش هم بعد از شنیدن این قضیه نمیتونن متقاعدش کنن که باید این قضیه رو به پلیس گزارش کنی. وقتی از محل کار به خونه برمیگرده و همسرش این وضعیت آشفته حمید رو میبینه، نگرانش میشه و بعد از اینکه قضیه رو میشنوه باز تلاش میکنه حمید رو راضی کنه تا این قضیه رو به پلیس گزارش بده، اما حمید زیر بار نمیرفته. متاسفانه توی خیلی از کشورها شاهد چنین حماقت‌هایی از سمت خانواده و عزیزان بیمارها هستیم. وقتی یک پزشکی بیماری داره که نتونسته درمانش کنه یا خدایی نکرده اون بیمار فوت کرده، عزیزانش، خانواده‌اش میان سراغ اون پزشک تا ازش انتقام بگیرن، چون اون پزشک رو عامل اصلی از دست دادن عزیزشون میبینن و برای همین میرن سراغ اون پزشک تا انتقام عزیزانشون رو بگیرن. یا ماشینش رو داغون میکنن یا خانواده‌اش رو تهدید میکنن. البته در بیشتر مواقع میرن سراغ خود اون پزشک و به پزشک ها حمله میکنن و توی خیلی از این حمله ها اون پزشک جون خودش رو از دست میده. همه احتمال میدادن قضیه جدی‌تر از اون چیزیه که دکتر فکر میکنه، اما دکتر این قضیه رو جدی نمیگرفت و این رو گذاشته بود رو حساب انتقام گرفتن اعضای خانواده یکی از مراجعینش که شاید یکی از بیمارهاش فوت شده و اون بیخبره و الان خانواده‌اش اومدن سراغ دکتر چون اون رو دلیل اصلی فوت عزیزشون میبینن. حمید میرشجاعی فوق‌العاده انسان بی‌حاشیه‌ای بود و دشمنی هم نداشت. اگر با کسی خصومت یا مشکلی هم داشت، انقدر جدی نبود که اون فرد راضی به مرگ حمید شه. قابل درک نیست، اما متاسفانه حمید این اتفاق رو فراموش میکنه و ازش رد میشه و خیلی سریع برمیگرده به روزمرگیش ادامه میده. اما یه کار عجیب میکنه، میره از خانم آهنگ زرین همسر سابقش شکایت میکنه مبنی بر این که این خانم یک گلخونه و یک کارگاه بزرگ برای تولید و پرورش ماریجوانا داره. بعد از برگزاری دادگاهشون آهنگ زرین از این اتهام تبرئه میشه و دکتر حمید هیچ مدرکی بابت این ادعایی که کرده بود نداشت تا ارائه بده، اما همچنان دکتر داشت پافشاری میکرد که این خانم پرورش دهنده ماریجوانا توی حجم بالاست و این بار آهنگ زرین یک شکایت تنظیم میکنه بر علیه دکتر حمید میرشجاعی بابت این ادعای دروغی که نسبت به آهنگ کرده بود و نتونسته بود ثابتش کنه تا بتونه از حمید یک خسارت بزرگ مالی بگیره و دادگاه بعدیشون میفته 3 ماه بعد. توی این حد فاصل همسر دوم حمید میرشجاعی
تصمیم گرفته بود یک سفر همراه با بچه به ترکیه داشته باشه تا بتونه خانواده‌اش رو از نزدیک ببینه. الان بچهشون 6 ماه هست و خانواده زن دوم حمید توی ایران ساکن بودن و خیلی وقت بود که ملاقاتی از نزدیک با هم نداشتن. در واقع قرار بود خانواده همسر دوم حمید بچه رو برای اولین بار از نزدیک ببینن و این یک دیدار خانوادگی بعد از سالها بود. در نهایت همسر دوم حمید با بچه دوتایی به ترکیه سفر کردند و قرار بود بعد از دیدار با خانواده به امریکا برگردن. دکتر به خاطر مشغله کاری توی این سفر نتونست همراهیشون کنه و همسرش ناچار شد تنهایی به این سفر بره. چند روز بعد از رفتن همسر دوم و فرزند 6 ماهش به ترکیه، زمانی که دکتر میرشجاعی توی مطب بوده و کارش تموم شده بوده، با همکارهاش خداحافظی میکنه و از کلینیک خارج میشه. میره سمت ماشینش تا سوار ماشین شه و برگرده خونه، اما قبل از اینکه به ماشینش برسه یک مرد قد بلند و هیکلی در حالی که صورتش رو با یک ماسک مشکی پوشونده بوده نزدیک ماشینش میشه و با اسلحه‌ای که توی دستش بوده از پشت سر به دکتر حمید میرشجاعی یک بار شلیک میکنه و بعد فوراً به سمت ماشینی میره که یک راننده پشت فرمون نشسته بوده و منتظر این ضارب بوده. بعد از اینکه سوار اون ماشین میشه، راننده اون ماشین به سرعت حرکت میکنه و صحنه جرم رو ترک میکنن. حمید میرشجاعی در حالی که ریموت ماشین توی دستش بود کنار ماشینش روی زمین افتاده بود. گلوله از پشت سر وارد جمجمه شده بود و کمتر از 5 ثانیه دکتر جون خودش رو از دست داده بود. صدای شلیک گلوله توجه مردم رهگذر و پرسنل بیمارستان رو جلب کرده بود. همه دور ماشین دکتر جمع شده بودند و مدام با پلیس و اورژانس تماس می گرفتن و وضعیت رو گزارش می دادن. همکارای دکتر و بیمارهایی که چند دقیقه قبل با دکتر صحبت کرده بودن شوکه شده بودن، اشک میریختن و اصلاً باورشون نمیشد که چند دقیقه قبل با دکتر صحبت کردن و الان بعد از گذشت چند دقیقه دکتر فوت شده. نکته عجیب این پرونده اینجاست که از لحظه‌ای که شاهدین با اورژانس و پلیس تماس گرفتن تا لحظه‌ای که پلیس و اورژانس به صحنه رسیدن 45 دقیقه زمان برده و طبیعتاً همه میدونستن دکتر خیلی وقت مرده و دیگه نمیشه نجاتش داد. حتی اگر گلوله به جای دیگه از بدن دکتر اصابت میکرد، توی این 45 دقیقه‌ای که اورژانس و پلیس به صحنه نرسیدن، دکتر به حدی خونریزی میکرد که اصلاً نجات دادنش غیر ممکن بود و طبیعتاً شانسی برای زنده بودن نداشت. چرا گفتم نکته عجیب؟ چون توی امریکا وقتی شما با پلیس تماس میگیرید یا با اورژانس و بهشون گزارش حادثه‌ای رو میدید، نهایتاً بین 5 تا 10 دقیقه پلیس و اورژانس خودش رو به محل میرسونه، اما نه 45 دقیقه. بعد مردم میگن پلیس و اورژانس و آتش نشانی ایرانه که بعد از اینکه داستان تموم شد خودشون رو به صحنه میرسونن. نه، واقعیت اینه که این اتفاق توی خیلی از جاهای دنیا ممکنه اتفاق بیفته ولی طبیعی نیست. توی خیلی از شبکه‌های اجتماعی بعد از اینکه این خبر منتشر شد همه میگفتن چون طرف ایرانی بوده پلیس 45 دقیقه تأخیر داشته و دیر اومدن پلیس و اورژانس رو گذاشته بودن بابت اینکه اون فرد ایرانی بوده. پلیس گفته خب چون این ایرانیه من باهاش حال نمی‌کنم، ولش کن بذار بمیره. که این حرف فوق‌العاده خنده داره، به خاطر اینکه وقتی شما با پلیس تماس میگیرید و یک اتفاق و حادثه رو گزارش میدید، پلیس ازتون اول آدرس میگیره، جزئیات رو میپرسه، هیچ وقت ازتون در رابطه با مذهب و دین و نژاد و ملیت اون فرد سوال نمیپرسه. مثلا شما با پلیس تماس میگیرید و بهشون اطلاع میدید که یه نفر اینجا گلوله خورده. پلیس بهتون نمیگه فردی که گلوله خورده مسلمونه یا یهودی، توی خاک کدوم کشور به دنیا اومده، شهروند امریکاست. نه، در واقع تنها جزئیاتی که از شما میپرسه در رابطه با قاتله. نهایتاً بپرسه رنگ پوستش چه رنگی بود، سفید بود یا رنگین پوست، و حتی ممکنه جزئیات بیشتری در مورد ظاهر ضارب ازتون بپرسه، نه چیزایی در رابطه با دین و مذهب و ملیت. یه سری دیگه هم میگفتن چون مردم موقعی که زنگ زدن به پلیس و اورژانس و گزارش دادن که
تیر با سر مقتول برخورد کرده، اورژانس و پلیس خیلی تلاش نکردن که خودشون رو سریع به صحنه جرم برسونن، چون دیگه میدونستن چند ثانیه بعد از اصابت گلوله اون فرد مرده. بالاخره پلیس بعد از رسیدن به محل و انتقال جسد دکتر حمید میرشجاعی تحقیقاتش رو از شاهدین و پرسنل کلینیک شروع میکنه و از اونجایی که اون منطقه خیلی شلوغ نبوده، فقط 2 نفر شاهد لحظه وقوع جرم بودن که به پلیس میگن قاتل یک مرد قد بلند نقابدار بود که خیلی هیکل درشتی داشت. قدم بعدی پلیس چک کردن دوربین‌های امنیتی کلینیک و خیابون اصلی بود و خیلی عجیب بود چون قتل توی یک نقطه کور رخ داده بود که فقط ماشین دکتر و لحظه اصابت گلوله رو ثبت کرده بود، نه قاتل رو. و قاتل به هیچ وجه توی هیچ کدوم از دوربین ها دیده نمیشد. همین شک پلیس رو بیشتر کرد که این قاتل قطعاً از موقعیت دوربین ها باخبر بوده و از قبل با برنامه ریزی این نقطه رو مشخص کرده برای شلیک. حالا اگر دوربین ها فیلمش رو ثبت می‌کردن باز بیفایده بود، چون اون مرد نقاب داشت و هیچ سرنخی از قاتل این پرونده پلیس نداره جز اینکه قد بلنده و هیکل درشتی داره. مثل همیشه پلیس میره سراغ نزدیکان مقتول، چون همیشه این احتمال هست که قاتل از اطرافیان مقتول باشه. پس میرن سراغ همسر فعلی دکتر میرشجاعی، اما متوجه میشن همسرش اصلاً امریکا نیست. با همسرش تماس میگیرن و بهش اطلاع میدن و ازش میخوان به محض رسیدن به خاک امریکا به اداره پلیس مراجعه کنه. همسر دکتر شوکه شده بود و هنوز چند روز بیشتر از سفرش نگذشته بود. باورش نمیشد چنین اتفاقی برای شوهرش افتاده و ناچار میشه ملاقاتش با خانواده رو بیخیال شه و برگرده به امریکا. بعد از مراجعه به پلیس و بازجویی‌های اولیه، پلیس ازش میپرسه دکتر با کسی خصومت داشت یا کسی با شما دشمنی داشت؟ اخیراً اتفاق عجیب یا مشکوکی براتون نیفتاده بود؟ همسر دکتر به پلیس میگه 3 ماه قبل جلوی در خونه 3 نفر غریبه به حمید حمله کردن و حسابی کتکش زدن و فرار کردن. هرچی بعد اون حادثه بهش اصرار کردم به پلیس گزارش بده و شکایت کن، قبول نکرد. بعدش هم اتفاقی نیفتاد. ما اینو گذاشتیم پای یک شیطنت یا یک اتفاق رندوم و بیدلیل که شاید از طرف یکی از بیمارهای دکتر بوده. همچنین توی صحبت‌هاش به درگیری‌های مالی که بین آهنگ و حمید بود اشاره میکنه و به پلیس میگه سال هاست که این 2 نفر همدیگر رو میکشوندن دادگاه سر تقسیم اموالشون. پلیس سراغ همسر اول دکتر میرشجاعی یعنی آهنگ زرین رفت، اما چیز زیادی دستگیرشون نشد، چون آهنگ زرین به حدی حالش بد بود و بیتابی میکرد که پلیس اصلا نمیتونست باهاش حرف بزنه، نمیتونست جواب پلیس رو بده یا خودش رو کنترل کنه. برای همین پلیس مراعات حالش رو میکنه و میگه از اونجایی که الان عزا دارید ما بعداً مزاحمتون میشیم. همچنین پلیس متوجه میشه این زن با وجود اینکه اختلافات زیادی با همسر سابقش داشته، خبر فوت همسر سابقش به شدت اون رو به هم ریخته و آشفتش کرده. آهنگ خانوم مدام بیتابی میکرد و گریه میکرد و توی شبکه‌های اجتماعیش برای دکتر میرشجاعی پست هم گذاشته بود. توی اون پست خطاب به حمید نوشته بود: حمید، من و بچه‌ها توی شوکیم، خیلی دلمون تنگ شده. 23 آگوست ساعت 5:30 عصر جلوی مطبش حمید رو ازمون گرفتن. اون همیشه در حال کمک به مردم بود و سالها به هزاران نفر رسیدگی کرد. ما سالها سخت تلاش کردیم و زندگی رو از هیچی توی یک آپارتمان شروع کردیم، اما دنیا خیلی بیرحمه. اون این دنیا رو ترک کرد و 4 بچه زیباش رو به یادگار گذاشت. ما میخوایم قوی باشیم و حمید رو به عنوان پدر، شوهر و دکتر و دوست به یاد بیاریم. از همه عزیزان و دوستانمون دعوت میکنیم تا در یاد بود حمید عزیزمون کنار هم جمع بشیم.
و بعد برای حمید یک مراسم ترتیب داد و توی اون مراسم یاد بود به خبرنگارهایی که اومده بودن گفت حمید خیلی مرد خوبی بود، ما خیلی رابطه خوبی با هم داشتیم، با وجود اینکه جدا شده بودیم اون بهترین پدر برای بچه‌های من بود و واقعی ترین دوست و همکار من بود. امیدوارم هرچه زودتر پلیس قاتلش رو دستگیر کنه و مجازاتش کنه. خبرنگارا بعد از مراسم توی رسانه‌ها از بیتابی و ناراحتی همسر سابق حمید حرف زدن و گفتن با وجود اینکه این دو نفر جدا شده بودن اما رابطه خوبی داشتن و این مرد هیچ دشمنی نداشته. پلیس برای اطلاعات تکمیلی به کلینیک و همکارای دکتر حمید سر میزنه. همشون تایید میکنن که 3 ماه قبل دکتر با وضعیت بدی اومده سر کار و به همکاراش گفته 3 نفر جلوی در خونم به هم حمله کردن و کتکم زدن و بعد فرار کردن. رسانه ها خبر حمله 3 ماه قبل به حمید رو منتشر کردن و نوشتن پلیس هیچ سرنخ جدیدی نداره و ممکنه حمله اول و حمله دوم هیچ ربطی به هم نداشته باشه و همچنان پلیس داره تحقیقاتش رو ادامه میده. بعد از چند ماه پلیس تونست با توجه به اون سرنخ کوچیکی که داشت یکی از افرادی که توی اون حمله اول نقش داشت رو دستگیر کنه. پلیس توی رسانه‌ها اعلام میکنه ایوان هاردمن 41 ساله اهل تگزاس به اتهام قتل دکتر با سلاح گرم دستگیر شده و قراره به زودی از تگزاس به لس آنجلس منتقل شه. ایوان توی بازجویی همدستهاش رو که توی اون حمله با چوب بیسبال به حمید باهاش همکاری داشتن رو لو میده که 2تاشون آقا بودن و یکیشون یک خانومه. اشلی 40 ساله توی سن فرناندو دستگیر شد و بعد سارالله جاوید 26 ساله که اهل افغانستانه و ساکن کانوگا پارک بوده و الان همشون متهم به حمله با سلاح سردن. این 4 نفر هیچ ارتباطی با دکتر قبل از حمله اولشون نداشتن و در واقع توی اون حمله اول برای اولین بار دکتر رو میدیدن، نه از مراجعینش بودن، نه ساکن اون محل و منطقه بودن. پس در واقع امکان اینکه با دکتر خصومتی داشته باشن اصلا نیست. پلیس با چک کردن تلفن و ایمیل های این افراد تلاش کرده بود یک ردی بین این افراد و خانواده یا نزدیکان دکتر میرشجاعی پیدا کنه و همین تلاش هاشون باعث شد پرده از راز این قتل مرموز برداشته شه. 4 ماه بعد از قتل دکتر حمید پلیس طی یک عملیات غافلگیرانه حمله میکنه به منزل شخصی آهنگ زرین. خونه رو زیر و رو میکنن. تمام وسایل ارتباطی مثل لپتاپ، گوشی و تبلت ها رو با خودشون میبرن و آهنگ رو به جرم قتل دکتر میرشجاعی دستگیر میکنن. بعد از دستگیری خانم آهنگ شبکه‌های اجتماعی پر شد از این خبر و ایرانی‌های مقیم امریکا شوکه شده بودند. البته خیلی هاشون از اول مطمئن بودن که پشت این همه اشک و آهنگ زرین یک راز بزرگ پنهان شده و احتمال میدادن قتل دکتر باید کار یکی از زنهاش باشه. البته خیلی ها بر این باور بودن که احتمال قاتل بودن آهنگ زرین بیشتره چون همسر دوم دکتر اصلا توی اون تاریخ توی امریکا نبوده و توی سفر بوده. انگیزه هم نداشته، اما آهنگ زرین هم انگیزه شو داشته، هم کینه قدیمی از دکتر داشته و هم احتمال میدن آهنگ زرین به زن دوم دکتر حسادت میکرده. اصلا قابل باور نبود که آهنگ زرین به قدری از دکتر کینه داشته باشه که بره برای قتل دکتر یک گروه جمع کنه، اونم نه از دور و بر خودش، بلکه این خانوم رفته بود توی دارک وب و از اونجا آگهی آدمکش‌ها رو خونده بود و یک گروه جمع کرده بود تا بتونه شوهر سابقش رو به قتل برسونه. اگر نمیدونید دارک وب چیه باید بهتون بگم. دارک وب بخشی از اینترنته که توش فعالیت‌های غیرقانونی بدون هیچ نظارتی رخ میده. هیچ محدودیت و قانونی نداره و ورود شما
به این بخش از اینترنت میتونه عواقب فوق‌العاده وحشتناکی رو براتون داشته باشه. خدماتی که توی دارک وب ارائه میشه شامل خرید و فروش اسلحه و برده‌های جنسی و فیلم‌هایی از کشت و کشتارهای واقعی یا خرید و فروش مواده. البته خدمات دیگه‌ای هم توش آگهی میشه. مثلا هکرها و آدمکش‌ها اونجا آگهی میذارن و قیمت میدن. شما بر حسب بودجه‌ای که دارید انتخابشون میکنید و استخدامشون میکنید. البته کلاهبرداری و پولشویی‌های زیادی اونجا رخ میده که پیگیری کردنش هم میتونه برای شما دردسرساز باشه. آهنگ خانم وارد دارک وب میشه و از طریق این آگهی‌ها فردی به اسم ایوان رو که ساکن تگزاس بوده پیدا میکنه و بعد در ازای $500 عکس و آدرس همسر سابقش رو به ایوان میده تا ایوان و گروهش برن سراغ حمید و حسابی گوشمالیش بدن. بعد از حمله اول و گوشمالی دادن حمید آهنگ خانم حس میکنه دلش خنک نشده و بعد از اینکه خوب فکر میکنه متوجه میشه که حذف شدن حمید براش منفعت مالی بیشتری داره تا اینکه فقط صرفاً بخواد گوشمالیش بده. چون اموال حمید بین بچه‌هاش تقسیم میشه و آهنگ از زیر بار اون همه جریمه که توی دادگاه‌های مختلف بابت شکایت‌های متفاوتی که حمید ازش کرده بود و آهنگ باید بهش پرداخت میکرد خلاص میشه و دیگه نیاز نیست هیچ جریمه‌ای پرداخت کنه. تازه کلی هم پول به دست میاره. پس این بار در ازای $2000 از ایوان میخواد تا دکتر میرشجاعی رو بکشه، اونم به تنهایی. ولی جالبه که اشلی توی هر دو حمله به دکتر نقش داشته. اونم نقش راننده و گروه رو بلافاصله فراری میداده از محل. روزی که آهنگ دستگیر میشه یه آقایی همراهش بوده به اسم شان راندولف که پلیس ایشون رو هم دستگیر میکنه. پلیس بعد از بازجویی و بررسی و تحقیقات متوجه میشه که حمید و آهنگ از سال 2009 با هم اختلاف داشتن و اختلافاتشون فقط مالی نبوده بلکه درگیری فیزیکی هم داشتن و آهنگ بابت اون شکایت ها اموالی که حق خودش میدونست رو نتونسته بود به دست بیاره. همچنین ازدواج مجدد حمید و بچه 6 ماهه حمید رو به چشم یک تهدید میدید. چون قرار بود اموال حمید بین 4 تا بچه هاش تقسیم شه و بچه آخر یک تهدید بزرگه. از طرفی آهنگ زرین نسبت به حمید یک کینه خیلی بزرگ داشته. از همه سنگین‌تر براش این بود که به اتهام اختلاس و خالی کردن حساب‌های بانکی و دزدی اموال حمید ازش شکایت شده بود و از کلینیک توسط حمید اخراج شده بود. دکتر حمید وقتی زنده بود برای محافظت از جون خودش از دست آهنگ زرین از پلیس حکم منع تماس گرفته بود که تحت هیچ شرایطی آهنگ نتونه باهاش تماس بگیره. چون پرونده خشونت خانگی داشت چندین بار حمید رو کتک زده بود و تهدیدش کرده بود. کاملا مشخص بود که آهنگ خانوم دنبال اینه که کل دارایی حمید رو بالا بکشه و حمید هم بهش باج نداده و جلوش ایستاده. حتی یک هفته قبل از قتل دکتر میرشجاعی آهنگ و حمید با هم دادگاه داشتن در مورد مسائل مالیشون. پلیس میگه قاتل اصلی ایوانه و اون به دکتر شلیک کرده. همون مرد قد بلند و هیکلی که صورتش رو پوشونده بود. اشلی هم به عنوان راننده توی عملیات ها همکاری میکرده و وظیفه فراری دادن ایوان و گروه رو داشته. سارالله و شان هم توی حمله اول کسانی بودن که با ایوان دکتر رو جلوی در خونه حسابی کتک زدن و مدام با هم در ارتباط بودن و قصد پنهان کردن ایوان رو داشتن. آهنگ زرین هم مغز متفکر این گروه بود و کسی که این گروه رو تشکیل داده و قتل و حمله رو برنامه ریزی کرده تا بتونه بعد از مرگ دکتر تمام دارایی‌هاش رو بالا بکشه، انتقام بگیره، اون هم بابت سالهایی که اذیت شده. متاسفانه مردم عقلشون کاملاً به چشمشون بستگی داره و چیزی رو باور میکنن که دارن میبینن و 1% هم احتمال نمیدن که شاید چیزی که دارم میبینم یک تظاهر کثیفه. آهنگ خانم 15 سال با همسر سابقش اختلاف داشته ولی بعد از مرگش یهو دلسوز میشه
براش مراسم یاد بود میگیره، به مردم شام و نهار میده، براش گریه میکنه، پستای غم انگیز میذاره توی اینستاگرام. چجوری اون مردی که هر روز توی دادگاه‌ها باهاش میجنگیدی تبدیل میشه به پدر خوب بچه‌هات، دوست واقعی و همکار واقعیت؟ چون متاسفانه باور مردم اینه که هر کسی توی مراسم بیشتر گریه کنه یا خودشو بزنه، اون مرحوم رو بیشتر دوست داشته. آهنگ خانوم با شناخت کامل از جامعه این راه رو پیش گرفته بود تا کسی بهش شک نکنه، در صورتی که نمیدونست عده‌ای هم هستن که به جزئیات دقت میکنن و منطقی فکر میکنن و تحت تاثیر رفتارش قرار نمیگیرن. اما به نظرم از همون اول خیلی ها متوجه شدن که پشت این همه اشک و آه آهنگ زرین یک رازی نهفته است و اون قصد داشت مردم رو گول بزنه تا بتونه جلوی رسانه ها از خودش یک مادر و همسر سابق داغدار بسازه و به خورد مردم بده. توی امریکا اگر کسی حکم اعدام بگیره، حکم براش اجرا نمیشه، چون این حکم به حالت تعلیق در اومده و در واقع محکوم میشه به حبس ابد بدون امکان آزادی مشروط. ایوان و سارالله از آدمکش‌های با سابقه بودند و قبلا هم برای درگیری با اسلحه دستگیر شده بودند. ایوان جدا از حمله و کتککاری و قتل درجه 1 به اتهام کمین کردن هم محکوم میشه و حکمش سنگین‌تر هم میشه و ممکنه حبس ابد بگیره. دادگاه برای آهنگ زرین هم همین حکم رو در نظر داره، اما خیلی ها معتقدن که حبس ابد برای آهنگ زرین یکم زیاده، چون اون فقط برنامه‌ریز قتل بوده و مرتکب قتل درجه 1 نشده. اما نظر قاضی چیز دیگه‌ایه و معتقده آهنگ زرین به اندازه ایوان مقصره، چون اگر آهنگ زرین این قتل رو برنامه ریزی نمی کرد، هیچ وقت ایوان مرتکب چنین قتلی نمی شد. البته که جلسات بعدی دادگاه و حکم نهایی هنوز تشکیل و صادر نشده و توی ماه‌های آینده حکم نهایی خانم آهنگ زرین صادر میشه. وضعیت روحی بچه‌های حمید اصلاً جالب نیست، چون به خاطر از دست دادن پدر خیلی ناراحت بودن و الان بدتر هم شدن، چون متوجه شدن قتل پدرشون زیر سر مادرشون بوده. وکیل آهنگ زرین به رسانه‌ها گفته موکلم این اتهامات رو مرتکب نشده و ما در تلاشیم که از موکلم رفع اتهام کنیم، چون اون بیگناهه و دخالتی توی قتل همسر سابقش نداشته. آهنگ خانم توی دادگاه بیشتر سکوت کرده بود و جواب سوالها رو به درستی نمیداد و به شدت باور داره که قرار تبرئه شه. همکارا و بیمارای دکتر توی پارکینگ کلینیک، جایی که دکتر به قتل رسیده بود، عکسش رو میذارن و براش گل و شمع روشن میکنن و بهش ادای احترام میکنن. خیلی از مردم کل زندگیشون رو کار میکنن، تلاش میکنن تا پولدار شن، چون بر این باورن که وقتی پولدار شی و پول بیاد توی زندگیت، پول با خودش رفاه میاره، آرامش میاره و خلاصه خوشبخت میشی. اما پول فقط میتونه جلوی تجربه فقر و بدبختی رو توی زندگیت بگیره و با اومدنش یه سری چیزها رو تازه از زندگیت میبره. شاید رفاه رو بهت هدیه بده، اما هیچ تضمینی بابت آرامش و خوشبخت شدنت بهت نمیده. مخصوصاً اگر توی اطرافیانت یک آدم طماع و حیله‌گر و کینه‌ای داشته باشی که پولت رو انگیزه‌ای میبینه برای اینکه تو رو تحت فشار بذاره و در نهایت قصد جونت رو میکنه. من شهدخت هستم، راوی این پرونده، و بی‌صبرانه منتظر شنیدن نظراتتون توی کامنت ها هستم و لایک کردن این ویدیو 1 ثانیه بیشتر وقت نمیگیره ازتون، اما به من انگیزه و انرژی میده و مرسی.